سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدید. دوستان عزیز، داستانی که میخوام براتون تعریف کنم از طرف یکی از دوستای عزیزمون برامون ارسال شده که ایشون داستان زندگی دوستشون رو برامون تعریف کردن. ایشون میگن دوست من در یک خانواده مرفه زندگی میکرد که 2 خواهر بودن و 2 برادر که من با یکی از دخترای اون خانواده دوست بودم که دوستم زندگی خواهرش رو برام تعریف کرد. منم چون دیدم تجربه های زیادی تو داستان زندگیشون هست ترجیح دادم که با شما و دوستان به اشتراک بذارم. دختری به اسم لیلا که تو یکی از محله های خوب و عیان نشین تهران زندگی میکردن جز خانواده های مرفه بودن. هرچی اشاره میکردن براشون فراهم بود. لیلا دختر 15-16 ساله ناز پرورده‌ای بود که تا اون سن طعم هیچ سختی و ناراحتی رو نچشیده بود و همه چیز براش فراهم بود. به خاطر جایگاه اجتماعی که خانواده‌شون داشتن دوستای زیادی داشت. لیلا تو همون سن و سال کم دوست پسرای زیادی هم داشت. خانواده‌ش هم در این رابطه هیچ سختگیری و ناراحتی نداشتن. لیلا تو سن 15 سالگی بود که یه روز یکی از لوله های ساختمونشون به مشکل میخوره و پدرش یه لوله کش رو میاره که بیاد لوله های خونهشون رو تعمیر کنه. آقای لوله کش یکی از شاگرداشو با خودش میاره که اون پسر یه پسر جوون تقریباً 19-20 ساله بوده که وقتی که میاد و لیلا رو میبینه عاشق لیلا میشه. به طوری بوده که اون پسر با خانواده لیلا اصلاً هیچ تفاوت فرهنگی و اجتماعی نداشتن. خیلی با هم متفاوت بودن. اون پسر از یه خانواده متوسط رو به پایین بوده و زندگی خیلی معمولی داشتن. اون روز به خودش اجازه نمیده که علاقه‌شو ابراز کنه و میره. ولی از اون روز به بعد هر کاری میکرده نمیتونسته لیلا رو فراموش کنه و دائم گوش و حواسش دنبال لیلا بوده و بهش فکر میکرده. با اینکه چیزی به لیلا و خانواده‌اش نگفته بوده ولی چون یه جورایی عاشق لیلا شده بوده از اون روز هر روز میومده سر کوچه‌شون که فقط لیلا رو از راه دورم که شده ببینه. چند وقتی که میاد و لیلا رو از همون راه دور میبینه کم کم متوجه میشه که لیلا با افراد زیادی معاشرت داره و دختر و پسرای زیادی باهاش در رابطن. با اینکه تو خانواده خودشون این رابطه های سطحی اصلا وجود نداشته ولی بازم هرچی میخواسته خودشو قانع کنه که لیلا رو فراموش کنه اصلا نمیتونسته از فکرش بیرون بیاد. 1 سال به همین منوال میگذره تا اینکه یه روز با یکی از آشناهاشون صحبت میکنه و اونو واسطه میکنه که بیاد به لیلا همه جریان رو بگه که خیلی دوستش داره و 1 ساله که تو فکرشه. اون روز اون آقایی که واسطه شده بوده که بیاد جریان رو به لیلا بگه میاد و وقتی که جریان رو میگه لیلا اول حرفاشو به شوخی میگیره ولی وقتی که خوب به حرفای اون مرد گوش میده و میفهمه که واقعا پای عشق و عاشقی در میونه و 1 ساله که اون پسر تو فکرشه با همون عادتی که داشته که با همه پسرها روابط سطحی داشته به اون آقا میگه پس کوشش خودش کجاست؟ بهش بگید خودش بیاد جلو که ببینم چی میخواد بگه. اون آقا میره و صبحانو صداش میکنه. وقتی که میاد لیلا خیلی راحت باهاش ارتباط برقرار میکنه و خیلی عادی برخورد میکنه. حتی ازش میپرسه خونتون کجاست؟ وقتی یکم صحبت میکنن بهش میگه تو که وضع مالی و حال و روز منو میدونی و دیدی. میدونی که وضع اجتماعی و خانوادگی ما هیچ مدل به درد هم نمیخوره. ولی اگه واقعا منو دوست داری و میخوای با هم دوست بشی من حرفی ندارم. وقتی که لیلا این حرفو میزنه صبحان خیلی خوشحال میشه و حرفای لیلا رو جدی میگیره. از اون روز به بعد هر چی کار میکرده و هر چی درآمد داشته رو جمع میکرده و
هر چیزی رو که میفهمیده لیلا دوست داره رو براش میخریده و بهش هدیه میداده. کم کم و به مرور زمان میبینه که لیلا یه اخلاقی داره که اصلا مورد پسندش نیست. بین خودش و دوستاش هیچ فاصله ای نیست. پیش خودش میگفته درسته با من دوسته، ولی خب دوستای زیادی هم داره. یعنی طوریه که من دوستای زیادی دارم و تو هم یکی از همون دوستان باش. صبحان تا اون روز فکر نمی کرده که لیلا اونو مثل بقیه دوستاش میبینه و براش اصلا جایگاهی نداره. پیش خودش فکر میکرده با هدیه هایی که براش میخره و میبره کم کم میتونه نظرش رو جلب کنه. اصلا فکر نمیکرده که این دختر این هدیه ها براش مهم نیست و به چشمش نمیاد. چون هرچی اراده میکرده و میخواسته براش فراهم بوده، با هدیه های صبحان اصلا خوشحال نمیشده. ولی صبحان که با زحمت های زیادی پولاشو جمع میکرده تا بتونه اون هدیه ها رو بخره و برای خودش خیلی ارزشمند بوده، فکر میکرده که برای لیلام همونقدر ارزشمنده. تا اینکه یه مدت که میگذره میبینه واقعا این دختر هیچ خط قرمزی نداره. همونطوری که با خودش گرم و صمیمیه با همه همینطوره. اگر امروز با صبحانه، فردا با یکی دیگه است. اصلا هم در قید و بند این نیست که به کسی وفادار بمونه یا تصمیمم ازدواج باشه. کم کم صبحان با لیلا جدی تر صحبت میکنه که من قصدم ازدواجه و تصمیمم جدیه. لیلا شروع میکنه به خندیدن که ای بابا، برو خداتم شکر کن که همین که من باهات حرف میزنم و جواب تو میدم باید ممنونم باشی. میدونی که چقدر آدم حسابی هستن که دلشون میخواد و حسرتشو دارن که من حتی یه گوشه چشمی بهشون نگاه کنم. انگاری موقعیت منو یادت رفته. من یه دختر بالا شهر و پولدار هستم و اصلا به کسی نیازی ندارم. بعد از اون روز چند وقتی صبحان رو میذاره سر کار رو بهش میگه حالا نمیخواد خیلی ناراحت باشی. حالا که انقدر دوستم داری منم یکم رو پیشنهادت فکر میکنم، بعد بهت خبر میدم. صبحان چند روزی معطل میمونه و بعد از چند روز وقتی که میبینه خبری از لیلا نشد میاد و بهش میگه لیلا نظرت چیه؟ که متوجه میشه انگار لیلا اصلا براش مهم نبوده و فراموش کرده بوده که چنین فکری رو کرده و چنین قولی به صبحان داده و موضوع خیلی براش بی اهمیت بوده. صبحان که موضوع خیلی براش جدی شده بوده و از برخوردهای لیلا ناراحت شده بوده شروع میکنه به ناراحتی کردن و بهش میگه تو چند سال منو دست به سر کردی. تو این سالها من هرچی درآمد داشتم و تلاش میکردم و کار میکردم همه رو جمع میکردم و خرج تو میکردم که تو رو خوشحال کنم که نظرت جلب بشه. که بازم لیلا میگه اصلا هدیهاتم برام مهم نبود. من هرچی که بخوام و اراده کنم خیلی بهتر از اون هدیه‌هایی که برام آوردی برام فراهمه. اصلا کار خاصی نکردی. من همون روز اولم بهت گفتم که تو هم مثل بقیه دوستام فقط مثل یه دوست میتونی برام باشی. اگه اینطوری میخوای باشه قبوله، بیا جلو. صبحان حرفی نمیزنه و چند روزی که میگذره میبینه که هر کاری میکنه به هیچ وجه نمیتونه اون دختر رو فراموش کنه. پیش خودش فکر میکنه که تا میتونه بره سعی و تلاش کنه و کار کنه تا به جایی برسه که انقدر پیشرفت کنه که لیلا دیگه نتونه ازش ایراد مالی بگیره. حتی میره چند تا وام میگیره و خودشو حسابی تو قسط و قرض میندازه و کارشو ارتقا میده. تو اون مدت چند باری لیلا رو تعقیب میکنه که ببینه لیلا داره چی کار میکنه. بازم میبینه لیلا دست بردار کاراش نیست و هیچ قید و بندی نداره. یه روز تصمیم میگیره که بیاد پیش پدرش و همه جریان رو باهاش در میون بذاره. به خاطر همین یه روز میاد و همه ماجرا رو برای پدر لیلا تعریف میکنه که چند سالیه من لیلا رو دوست دارم و قصدم هم ازدواجه.
ولی هر کاری میکنم به چشمش در نمیاد و به هم روی خوش نشون نمیده. دوستایی هم که داره اصلا آدمای خوبی نیستن و اصلا قابل اطمینان نیستن. پدر لیلا خوب که به حرفای سبحان گوش میده بهش میگه ممنونم پسرم که نگران دختر من بودی. خیلی ممنونم که اومدی و جریان رو با من در میون گذاشتی تا حواسم بیشتر به دخترم جمع باشه. ولی خب از این که به تو جواب نمیده، خب دخترم حق داره. که میبینه که حریف لیلا نمیشه، تصمیم میگیره که بره با خواهرش در میون بذاره. برو فکر دختر منو از ذهنت بیرون کن. برعکس لیلا من چون خودم یه دختر فهمیده و دانایی بوده دلم نمیخواد دخترم هم مثل خودم سختی بکشه و هر طوری که خودش بخواد ولی دختر خیلی دانایی بوده. صبحان که میبینه پدر لیلا ناامیدش میگه اولی کم فکر میکنه و یه مدت زیر و حرکتهای لیلا میفته تا ببینه که اگر زمان بخوره چه اتفاقی شده و یه مدت که تو فکر لیلا بوده و دعوا داشته ولی رابطه‌ای باهاش نداشته درست میگه و حرفاشو قبول لیلا داره. بعدم با صبحان قرار میذاره و متوجه میشه که لیلا کنن که ببینن کجا میره و با کی میره. چند روزی که دنبالش میکنن میبینن که جاهای خوبی نمیره و تو مهمونیایی که میره همچین چیزایی براش فراهمه. وقتی که متوجه میشه و مطمئن میشه که لیلا تو دام افتاده تصمیم میگیره که بره و جریان رو برای پدر و مادرش تعریف کنه. بعدم یه روز که لیلا نبوده تمام ماجرا رو برای پدر و مادرش توضیح میده. پدر و مادرش که خیلی نگران و ناراحت میشن شروع میکنن به محدودیت هایی که دیگه لیلا مثل قبل آزاد نبوده که هر موقع میخواد از خونه بیرون بره و هر موقع خواست برگرده. حتی رفتن به مهمونی‌های دوستاشم منع شده بوده. پدر و مادرش تصمیم میگیرن که لیلا رو ببرن و درمانش کنن. بعدم وقتی که لیلا رو میبرن دکتر متوجه میشن که لیلا چند سالیه که درگیر اعتیاد شده و بعد از چند سال که از یه مواد ضعیفتر استفاده میکرده دیگه چون جوابگوی بدنش نبوده چند وقتی بوده که رفته بوده دنبال یه مواد قویتر و از اون مواد مصرف میکرده. لیلا که متوجه شده بوده این سختگیری ها و واکنش پدر و مادرش زیر سر صبحانه به پدر و مادرش میگه که صبحان دروغ میگه، چون چند سالیه خاطرخواه من شده و من بهش جواب ندادم حالا میخواد اینطوری من رو از دوستام جدا کنه. ولی خانواده‌اش که دیگه با دکتر و آزمایشات متوجه شده بودن که حرفای صبحان درسته و لیلا داره دروغ میگه محکم سر حرفاشون وایساده بودن که هر طوری شده درمانش کنن و از دامی که در اون افتاده بیرون بیاد. ولی هرچی خانواده‌اش تلاش میکردن که تو خونه نگهش دارن که بتونن ترکش بدن، لیلا به خاطر نیاز بدنش شروع میکرده به داد و فریاد کردن و شکستن وسایل خونه. میخواسته هر طوری شده از خونه بیرون بره، فقط جیغ میزده که بذارید من از خونه برم بیرون، هیچ جا نمیرم، فقط میرم پیش دوستام که تو خونه تنها نباشم. همینطور خانواده درگیر بودن و به هر دری میزدن تا یه راه حلی پیدا کنن. تو این زمان صبحانم با لاله در ارتباط بوده که بتونن با هم به یه نتیجه‌ای برسن و بتونن لیلا رو نجات بدن. با اینکه لیلا خیلی با صبحان بدرفتاری کرده بوده و کلی ناراحتش کرده بوده، ولی چون صبحان خیلی دوستش داشته بازم دلش میخواسته هر طوری شده بهش کمک کنه. صبحان هر کسی رو که میشناخته و فکر میکرده که بتونه یه راهکاری نشونش بده میرفته و جریان رو باهاش در میون میذاشته تا بتونه ازش کمک بگیره. بعدم میومده و با لاله قرار میذاشته و همه جریان رو به لاله گزارش میداده. یه مدت که میگذره یه شب که خیلی لیلا سر و صدا میکرده و دیگه همسایه ها از سر و صداش اومده بودن تو کوچه که ببینن کیه و چه خبره، پدر و مادرش که دیدن
دیگه آبروشون در خطره بهش میگن اصلا دیگه کاری به کارت نداریم، برو هر کاری دلت میخواد بکن. چون میدیدن 1 ساله که درگیرن و هر کاری که دونسته بودن انجام بدن انجام دادن و هیچ فایده ای نداشته، خسته شده بودن و کلن بیخیالش شده بودن. اون شب پدرش در خونه رو باز میکنه و میگه نمیخواد جیغ و داد کنی، هر جا میخوای بری برو. لیلام از خدا خواسته از خونه میزنه بیرون و بعدم تا چند روز هیچ کس ازش خبر نداشته. پدر و مادرش که خیلی ناراحت بودن و دلشون برا دخترشون میسوخته، میرن هر جا که به نظرشون میاد که شاید بتونن دخترشون رو پیدا کنن، ولی میدیدن فایده ای نداره و همه ازش بیخبرن. وقتی که میبینن 3-4 روزه که از لیلا خبری نیست، لاله با سبحان تماس میگیره و جریان رو بهش میگه. سبحانم میاد و چون اون چند سال پیگیر لیلا بوده، از همه دوست و رفیقاش با خبر بوده. میرن دنبالش و چند جایی رو که میگردن میرن خونه یکی از رفیقاش که همیشه با اون بوده. میبینن لیلا اونجاست. لیلا وقتی که سبحان و خانواده‌ش رو میبینه شروع میکنه به گریه کردن که من میخوام بیام خونه، ولی باید قول بدید که منو زندانی نکنید، بذارید موادم رو مصرف کنم، وگرنه چون نمیدونم ترک کنم همینجا میمونم و نمیام. پدر و مادرشم که ناچار شده بودن و چاره ای نداشتن قبول میکنن و بهش قول میدن که سختگیری نکنن. لیلا وقتی خیالش راحت میشه با پدر و مادرش به خونه برمیگرده. از اون به بعد پدر لیلا با سبحان دائم با هم در تماس بودن و دنبال چاره میگشتن، ولی پدر لیلا خیلی پشیمون بوده از حرفایی که سالها قبل به سبحان زده بوده. اون روزی که سبحان اومده بوده و گفته بوده که من دخترتون رو دوست دارم و تصمیمم هم ازدواجه، بهش گفته بوده شما وضعیت خانوادتون خیلی ضعیفه و اصلا در حد ما نیستید. به سبحان گفته بوده ای کاش اون روز که تو اومدی و لیلام از حالا خیلی کوچیک‌تر بود و راحت‌تر میشد رازیش کرد، من زودتر قبول کرده بودم که با هم ازدواج کنید. ای کاش من انقدر دخترم و تو ناز و نعمت بزرگ نکرده بودم و هرچی میخواست براش فراهم نمی کردم که اینطور بزرگ بشه. لیلا اون روزا که میدیده هم سبحان هم کل خانواده‌ش رو درگیر خودش کرده، یه جورایی دلش به حال خانواده‌اش میسوزه و به پدرش پیشنهاد میده که یه دارویی هست که من میتونم اون دارو رو به جای این مواد مصرف کنم تا کم کم و به مرور زمان با خوردن اون قرص کلاً بذارم کنار و ترک کنم. سبحان و پدر لیلام که دنبال چنین چیزی میگشتن خوشحال میشن. بعدم خودشون میرن و اون قرص ها رو تهیه میکنن و در اختیار لیلا میذارن. ولی خب لیلا با خوردن اون قرص ها خیلی گوشگیر و کم حوصله شده بوده. یه مدت که میگذره و سبحان رفته بوده پرسجو کنه که این قرص چیه و چه عوارضی داره، متوجه میشن که همون قرصام چیز خوبی نیست و یه جورایی خود اونام اعتیاد آوره. ولی دیگه چاره‌ای نداشتن و مجبور بودن که با لیلا راه بیان. چند ماهی که میگذره و دیگه دائم تو خونه بوده، خانواده‌اش خیلی خوشحال بودن که دیگه چیزی ازش ندیدن و اعتیاد رو ترک کرده. ولی چند وقتی که حدود 1.5 سال میگذره متوجه میشن که لیلا دیگه یه حالت روانی پیدا کرده، یا با هیچ کس حرف نمیزده یا حتی 2-3 روز غذا هم نمیخورده، یا یک مرتبه شروع میکرده به جیغ و فریاد و شکستن تمام وسایل خونه. دوباره یه جوری شده بوده که نگهداریش واقعا در توان خانواده‌اش نبوده. بازم تصمیم میگیرن که لیلا رو ببرن دکتر. وقتی که میرن دکتر و دکتر معاینه میکنه میگه که باید بستری بشه بیمارستان. این موضوع در حالی که اگر بستری نشه خطرناکه، خیلی برای خانواده لیلا ناخوشایند بوده.
دکتر گفته بوده اگر بستری نشه شاید به طور ناخواسته دست به کارهایی بزنه که دیگه قابل جبران نباشه و هیچ کاری از دست هیچ کس بر نمیاد. اینطور میشه که لیلا رو بستری میکنن تو یکی از بیمارستانهای روانی. با اینکه لیلا رو بستری کرده بودن ولی هنوز فکر و ذهن سبحان دنبالش بوده و دائم درگیر لیلا بوده و دائم با لاله در تماس. الان 1 سالی از اون روز و بستری شدن لیلا میگذره و هنوز لیلا تو یکی از بیمارستانهای روانی بستریه. سبحان هر هفته تمام روزهای ملاقات رو میره و کلی هدیه برای لیلا میبره. کتابایی که میدونه لیلا دوست داره رو میبره و ساعتها کنارش میشینه و اون کتابها رو براش میخونه. انقدر بهش محبت کرده که همه دکترها و پرستارا سبحانو میشناسن و میگن عشق این پسر انقدر عشق پاکی بوده که بعد از گذشت این همه اتفاق و این همه رفتارهای ناخوشایند از طرف لیلا هنوزم عاشقانه دوستش داره و در کنارشه. لیلا با دیدن سبحان خیلی خوشحال میشه و کلی ذوق میکنه، ولی دکترها هنوز جایزه مرخصی به لیلا رو نمیدن، ولی قول دادن که بالاخره یه مدتی که بمونه حالش خوب میشه و به زندگی برمیگرده. البته نظر دکترها 2 دسته است. یه عده میگن خوب میشه و به خونه برمیگرده، یه عده میگن مشخص نیست که خوب بشه یا همینطور بمونه. فعلا باید تا چند وقت دیگه تحت نظر باشه تا ببینیم که بدنش چه واکنشی نشون میده. من از فرستادن زندگی و سرگذشت خواهرم میخواستم که دوستان عزیز انرژی مثبت بفرستن برای لیلا که حالش خوب بشه و دل سبحانم خوش بشه و به عشقش برسه. مطلبی هم که از همه مهمتره اینه که همه بچه ها رو پدر و مادرها عاشقانه دوست دارن، ولی خب پدر و مادرها باید حد رو رعایت کنن و بیش از حد هر چی که بچه بخواد و نباید براش فراهم کنن. اگر لیلا از روز اول نشنیدن رو فهمیده بود و درک کرده بود الان به چنین روزگاری دچار نشده بود. اصلا نشنیدن رو بعضی از بچه ها نشنیدن و نمیفهمن که چیه. بعدها که به یه سنی برسن چون همه چیز براشون فراهم بوده اصلا نمیدونن که باید چطور زندگی کنن و دیگه با وجود با ارزش ترین چیزها خوشحال نمیشن و به پوچی میرسن و یا خدایی نکرده کارشون به جاهای باریک میرسه که دیگه از دست هیچ کس هیچ کاری بر نمیاد. انشاءالله همه بیمارا شفا پیدا کنن و لیلا خانم داستان ما هم شفا پیدا کنه و بیاد خونش پیش عشقش سبحان که تو این سالها عشق پاک و واقعی خودشو به لاله و لیلا ثابت کرد. انشاءالله که با اومدن لیلا به خونش دوباره آرامش و خوشحالی به خونه و زندگی و قلب پاک سبحانم برمیگرده. دوستان عزیز، این بود داستان و سرگذشت دوست عزیزمون لیلا و سبحان عاشق. اگر به چنین داستان‌ها و سرگذشت‌های واقعی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم.